going down for real. खूप खाना जरूर नाही नाही اینجا نه اینجا از 10 سال کس نمده از 10 ساله خونگه تو این چیز کرنی؟ ها؟ خوش جور کده اگه چند ما بعد یا کوین خانه اولا رو این میش تمام پاک مهمی زندگی کنیم خانه رو ساده کنیم الان بدر نمیخواه دیگه یا وزیر عملا نسیم خیره دلالی خزایی میزن بیکار آدم از خانه که برود بوش نیم آدم خلاشتو نمیلی بلکن The person you're trying to call is not available right now. Please try again later. قرار بچه او تم بخینم میگه توم بگی چیز کار داشتی؟ یار ما میخواستم قدسه میت گب دیم دیگه خب اما فالتو زنگ زدی؟ یار ما دیر کشنم از پوشتم زنگ زمان اینی خانه را گفتهش نو جور کدوم از پاس چند دیره بعد از پاس مایی پاک من میزنه یک نه نمز خانه که اینه میگه خوبتر است یار بخدا اینو بخید بعد رقم نسیر تو گفتی خانه فولی میت جنتولیه البته یار د پیش از او خانه جنتو معلوم میده این میج باید تامین زندگی کنی بچه‌شی یک گپ دیگه مسته اینجا کم حس تنهایی را مونم و کم ترسم خوردم حس تنهایی منی؟ سعی دیار ما خانه شدم یا کم تا یک ترس خوردم بچه‌شی یمی باید خانه خوندی کنم میشه و بویی چیز کار کنم بچه‌شی خیلی در مغزم نمید خاطر اونجا دستو زنگ زدم خوب من یک کار را توش میدم اونمو کار کنم البته از این کار هم ترس دل تو گم میشه هم حس تنهایی ننی اول بگر اگر زیاد روشنگی در خانه بجلیه را دیم کو پرده را پیش کو و یک مووی برای خبیل خواه و او مووی هم خیلی خطرناک باشه ترسناک اون فیلم بلایی ملایی والا باشه و او را تا آخر سل کو وقتی که فیلم خلاص شد او غیر تو مفهمی که توی دیگه ایج وقتا ننی گو کس 14 ورد هسته چه خیر اگر تو در گیرمو بودی نه دستونی شوم دادم که چیز خلاصه بچه آدم ما اینجا خود ترس خورده بیم تو برعکس من رازه که حوصله بدی ترس داره ای قد زمگم نزد فالتو این قدرار خاندون یک دنیاش هم نفهمیده یا واسه کجا میره یار تو شرم نمخری؟ دزی شویت میکاپ کدام ای الله خیری منی؟ الله خیری کدام تو؟ دز ما چیز کار کدام ده بر تو این چطور آمدی؟ ايش خبر است قدس کی قبض داری؟ از خانه بور شو مگر نه؟ در خانه از خود مام دبل از خودم دیالوگ داری؟ اگر بور نشدم چیکار نی؟ مگر نه؟ نه تو بگی چیکار کنی تو؟ موبایل تراس چارج برنو تو موبایل از مر میخوای جستی؟ ده
سعید خلق رو دنبایلیم نزن. Drop it like that.